یکی دیگه از مزایای بسیار بزرگ و مهم داشتن موشن و کار کردن بین فاینال کات و موشن اینه که شما ممکنه یه مواردی از این پیشفرض های فاینال کات بخواین استفاده بکنید. به طور مثال این ارگانیکی که ما اینجا داریم، ممکنه شما بگید من از این لور ترت خیلی خوشم میاد، همه چیش خوبه، قشنگه، اوکی، فقط این جینگولک های سبزش خیلی زاین. خب حالا اینا رو ما چجوری عوضش کنیم، چیکارش بکنیم؟ اینجام تو این تایتل و اینا هیچ چیزی نیستش که من بتونم اینا رو عوض کنم. خیلی راحت، شما اینجا روش یه رایت کلیک میکنین، اوپن کاپی این موشن، براتون بلافاصله این پروژه رو تو موشن باز میکنه. اینجا حالا ممکنه شما ببینید که خب فرض کنید توی بکراندشه، این کدوم یکی از ایناست؟ این برانچ دست راست ماست، اون یکی تورل، این دقیقا دست چپ ماست. من این دوتا رو میتونم حذف بکنم، حالا دیگه به راحتی میتونم دوباره این پروژه رو اینجا سیو از رو بزنم و دقیقا بیام دوباره مثلا فرض کنید تو همون تهران امروز به عنوان یه تایتل جدید سیو بکنم، اسمش هم میذاریم فرض کنید رانجی، یا بذارید یه چیز دیگه بزنم که بگم قبلی هم بخوره، مثلا حادثه یا اکسیدنت. اوکی، پابلیش رو من میزنم. حالا الان دوباره اینجا توی همون تهران امروز من یه اکسیدنت اینجا اضافه دارم که دقیقا من حالا اینو اضافه میکنم اینجا. شما میبینید این همون تایتل قبلی هست با این اختلاف که اون برگای خیلی رومانتیک اینجا رو نداره، و در این حالم اگر بخوام من میتونم خب بیام اینجا فرض کنید شما این فیسش رو تغییر بدم، رنگ سفیدش الان خب خیلی کنتراستش کم و بکراندش ممکنه یه چیزی بخوام تو این مایه ها باشه، و دیگه اینجا به بعدش خیلی راحت میتونم من اونطور که دوست داشتم و خواستم ازش استفاده بکنم. هر کدوم از این چیزایی هم که اینجا هستش توی چه ترانزیشن ها، چه تایتل ها و چه جنریتور ها، هر کدوم از اینا شما بخواید میتونید توی موشن باز کنید. به طور مثال اینجا شما اگر بخواید توی این element هر کدوم از اینا رو خواستید میتونید روش رایت کلیک بکنید open a copy in motion، یا باز توی تایتلز به همین شکل، مخصوصا توی تایتل ها ممکنه خیلی این براتون اتفاق بیفته و این خیلی به دردتون بخوره که یه دونه از اینا رو به عنوان بیس بخواید استفاده بکنید، ولی بخواید تغییرات خودتون رو بهش اضافه بکنید و حالا از این مزیت بردن اونجا و سیو کردنش رو این استفاده بکنید. و آخرین نکته هم این که ممکنه شما بگید خب آقا حالا اینا رو کجا سیو میکنه؟ شما اگر بیایید توی پوشه هومتون توی فولدر موویز یه چیزی اینجا دارید به اسم موشن تمپلیتز، دقیقا این همون چیزی که شما توی موشن سیو کردید و فرستید واسه فاینال کات اینجا هست و اینجا سیو میشه. مثلا افکت های شما دقیقا تو افکت سیو میشه، جنریتور هاتون توی جنریتور ها، دقیقا همونطور که شما میدید من توی جنریتور ها یه دونه اوپنر رو درست کردم، تایتل هاتون توی تایتل ها و ترانزیشن هاتون توی ترانزیشن ها. اینی که پیدا کردنشون خیلی راحته. احیانا شما خواستید توی دستگاه دیگه هم کار کنید باز به همین دسترسی داشته باشید، میتونید خیلی راحت اصلا این موشن تمپلیت رو بیاید این فولدر ها رو توش کپی بکنید، مثلا حالا اون فولدر که اینجا دارید و کار کردید و و اون طرف توی اون یکی دستگاه دقیقا اینا رو کپی کنید توی همون فولدر هایی که هم نام این فولدر ها هستن. توی هر دستگاه دیگه هم شما توی دنیا اینا رو کپی بکنید، دوباره از این قسمت به محض اینکه کپیشون بکنید قابل دسترسی هستن و اینجا دیده میشن.